یک نفر سوال دادند عید سعید فطر مبارک باشد. سوال: زنی حامله بعد تولد باید روزه قرض گیرد یا مبلغی روزه های خورده اش را دهد؟ زن هیچگاه برای روزه که خورده است به سبب بیماریش، بیماری ماهانش، یا اینکه به سبب دیگر بیماریش، یا به سبب شیرخوار داشتن کودکی شیرخوار، یا اینکه برای حامله دار بودنش، یعنی فدیه نمیدهد، طعام نمیدهد، بلکه روزه داشته میدهد. کدام وقتی که فرصتی مناسب داشت در زمستان ها، در دیگر وقت ها امکانیت پیدا کرده روزه ها رو میدارد. وقتی که از دنیا وفات کرد و قرضهایش در ذمه‌اش موند، در این حالت بعد وفاتش بعد طعام دار بر آدمی، مثلا 200 روز اگر قرضدار باشد به 200 مسکین طعام داده میشد، یا طعام 200 مسکین را به چند مسکین تقسیم کرده میشد. بنابراین یعنی در وصیتشان این را باید جای دهند. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که انسان یک روز زنده هست، 2 روز زنده هست، باید وصیتش در تگی بالشتش نوشته باشد.